با سلام. تو این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه لنوو آیدیاپد 500 در آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش بشه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم به این صورت. رم ما در این قسمت قرار داره که ابتدا من باید این پیچ رو باز کنم. رم این مدل دستگاه رم DDR4 هستش که در پایین این ویدیو نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. در رقاب رو باز میکنم و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنم و رم رو از دستگاه خارج میکنم. برای دوباره جا زدن رم اونو داخل شیار قرار میدم و اونو به سمت پایین جا میزنم. من الان میتونم رم جدیدم رو جایگزین کنم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید و این کالا رو خریداری کنید.